بعضی آدما از زندگی ما نمیرن، فقط از دسترسمون خارج میشن. درود به تویی که میون شلوغی راه‌ها هنوز برای شنیدن صدای یک شعر و غزل برای پیدا کردن یک معنا و پیام مکث میکنی. امیدوارم هر آنچه از عمق جانت گم شده پیش از این که در بیرون جهان پیداش کنی در درون خودت دوباره کشفش کنی. گاهی عجیبترین درد زندگی از دست دادن نیست. از دست دادن رو میشه فهمید، میشه براش گریه کرد، میشه پذیرفتش، اما چیزی که انسان در سالها میتونه درش درگیر باشه احتمال بازگشته. این که چیزی رفته باشه اما هنوز گوشه ای از ذهنش زنده باشه، رابطه‌ای که تموم شده، اتفاقی که نصف کار رها شده، یک موقعیت، یک شغل و اعتمادی که شکسته شده. شاید به همین دلیلی که خیلی از ما بخش بزرگی از زندگیمون رو بین دو تا احساس متضاد سپری میکنیم: رها کردن و چشم انتظاری، فراموشی و یادآوری. و سوال مهمی که آیا همه چیزهایی که از زندگی ما دور شده واقعا برمیگرده، یا گاهی اون چه باید برگرده خود ما هستیم و ما هستیم که باید به خودمون بیایم. غزلی که قراره با هم همراه بشیم در ظاهر درباره انتظار یک بازگشته، اما هرچی جلوتر میریم میبینیم که ماجرا عمیق‌تر از بازگشت یک شخص، یک عشق یا یک فرصته. انگار انسان ایستاده و داره ویرونه‌های بخشی از زندگیشو از خودش میپرسه: اگر اون چه از دست دادم برمیگرده یا من همون آدم سابق میشم؟ و شاید پاسخ این سوال مهمترین هدیه‌ای باشه که این پیام در دل خودش پنهون کرده باشه. قبل از اینکه بخوام غزل رو بخونم و با هم پیامش رو تعبیر کنیم، این تصویر ذهنی که دارم میگم و توی ذهنت تصور کن. مسافری که سالها در راه بوده، اونقدر دور نیست که بخواد گم بشه، اونقدر هم نزدیک نیست که صداش توی گوشمون بپیچه. خونه هنوز پا برجاست، در هنوز به همون کوچه‌ای باز میشه که توش کلی خاطره داریم، اما صاحب خونه دیگه اون آدم سابق نیست. انتظار اونو تغییر داده. این غزل یه همچین فضایی رو داره نفس میکشه، فضای امیدی که از دل رنج عبور کرده، فضای دلتنگی که هنوز خاموش نشده، فضای انسانی که چیزی ارزشمند رو از دست داده اما هنوز دلش به روی اون امکان کامل بسته نشده. من سکوت میکنم تا تمرکز کنی برای شنیدن این غزل. خب اگر آماده‌ای با هم بریم سراغ غزل 236 از لسان و غیب حافظ شیرازی که میگه: اگر آن طایر قدسی ز درم بازآید، عمر بگذشته به پیران سرم بازآید. دارم امید بر این شک چو باران که دگر، برق دولت که برفت از نظرم بازآید. آنکه تاج سر من خاک کف پایش بود، از خدا می طلبم تا به سرم بازآید. خواهم اندر عقبش رفت به یاران عزیز، شخصم ار باز نیاید خبرم بازآید. گر نثار قدم یار گرامی نکنم، گوهر جان به چه کارم دگر بازآید. کوس نو دولتی از بام سعادت بزنم، گر ببینم که مه نو سفرم بازآید. مانعش قلقل چنگ است و شکر خواب صبوح، ورنه گر بشنود آه سحرم بازآید. آرزومند رخ شاه چو ماهم حافظ، همتی تا به سلامت ز درم بازآید. بریم سراغ این 8 بیتی
ببینیم چه پیامی برای امروز من و تو داره. تو بیت اول میگه اگر اون طایر قدسی ز درم باز آید، عمر بگذشته به پیران سرم باز آید. طایر قدسی پرنده آسمونی، نماد چیزیه که به زندگی معنا میده، چیزی که حضورش جهان رو روشن‌تر میکنه. برای هر انسانی این پرنده میتونه معنای متفاوتی داشته باشه. برای یکی عشق، خب هر کی تعبیر خودشو داره دیگه، اینو برای یکی دیگه آرامشه، برای یکی اعتماد به نفسه، برای یکی ایمانه، برای یکی زنده شدن اون امیدی که در سر داره برای ادامه راه. نکته عجیبش اینجاست که سخن از جوانی نیست، سخن از بازگشت عمر از دست رفته است. انگار بعضی چیزا وقتی از زندگی ما میرن فقط خودشون نمیرن، بخشی از شور زندگی رو هم با خودشون میبرن. حتما تجربه کردی دیگه، دورهایی که از نظر ظاهری همه چیز سر جای خودش بوده اما درون چیزی خاموش شده. اون انگیزه سابق دیگه نیست، اون شور و شوق سابق دیگه نیست، اون نگاه سابق نیست. گاهی یک اتفاق سالها زندگی رو از انسان نمیگیره اما کیفیت اونو سالها تغییر میده. در واقع اینجا صحبت از بازگشت یک فرد نیست، صحبت از بازگشت اون روح زندگیه. دارم امید بر این اشک چو باران، که دگر برق دولت که برفت از نظرم باز آید. تصویر اشک بارونگونه تصویری از ضعف نیست، تصویر صداقته. انسان تا زمانی که بتونه رنج خودش رو احساس کنه هنوز کاملا سنگ نشده. اشک نشونه زنده بودن قلبه. خیلی از آدم‌ها تصور میکنن قدرت یعنی بی احساسی، اما حقیقت اغلب برعکس. گاهی شجاع‌ترین انسان‌ها کسایی هستند که هنوز اجازه میدن اندوه ازشون عبور کنه، اشک بریزن و بیانش کنن. شجاعت میخواد دیگه بیان کردنش. برق دولت همون بخت و روشنایی گم شده است، اون لحظه هایی که احساس میکنیم جهان با ما همراه، اون حس هماهنگی بین درون و بیرون. این بیت از امیدی حرف میزنه که بر پایه توهم ساخته نشده، بر پایه تجربه و اون لمس کردن درد زندگی، پیدا کردن اون مفهوم زندگی. امیدی که رنج و انکار نمیکنه، از دل رنج عبور میکنه و شاید عمیق‌ترین امیدها دقیقاً همینجوری متولد میشن. اون لحظه‌ای که ایمان داری به دست آوردن، ایمان داری به توانایی رد شدن از رنج. آن که تاج سر من خاک کف پایش بود، از خدا می طلبم تا به سرم باز آید. انگار داره در باره محبوبش حرف میزنه، اما یکم عمیق‌تر که نگاه میکنی میبینی درباره ارزش گذاری. هر انسانی تو زندگی چیزایی داره که براش مقدسن، نه به اون معنای مذهبی ها مقدس، به اون معنای ارزشمند بودن. چیزایی که بدون اونها احساس میکنی بخشی از خودت رو گم کردی، هویت خودت رو گم کردی. گاهی میتونه یک هدف باشه، یک آرمان باشه، یک معنا باشه، یک شغل باشه، یک کار یا یک مسئولیت اجتماعی که داری انجام میدی. وقتی چیزی رو واقعا ارزشمند میدونی، نبودنش فقط یک فقدان نیست، یک خلایی که حضورش تو همه بخشای زندگی احساس میشه. اما نکته پنهونش چیه؟ فقدان ارزش واقعی چیزها رو آشکار میکنه. خیلی از داشته‌های ما تا زمانی که هستن دیده نمیشن، اما غیبتشون نور شدیدی روی اهمیتشون میندازه. خواهم اندر عقبش رفت به یاران عزیز، شخصم ار باز نیاید خبرم باز آید. ناگهان یه اتفاق مهمی رخ داد. اینجا دیگه راوی فقط منتظر نشسته، آماده حرکته، آماده رفتنه، آماده جستجو کردنه. این همون نقطه‌ایه که امید از خیال دیگه جدا میشه. خیال فقط منتظر میمونه دیگه، اما امید حرکت میده بهت. خیلی از ما سالها منتظر تغییر میمونیم، منتظر
برای روشن شدن مثلا تکلیف یک ماجرای، منتظر مثلا بهتر شدن شرایط، منتظر چه میدونم رسیدن یه خبر. اما زندگی از کسایی استقبال میکنه که قدمی هر چند کوچیک برمیدارن، حتی اگر نتیجه نهایی هم مشخص نباشه، حتی اگر تنها چیزی که برمیگرده خبری از مسیره. و اینجا سوال پیش میاد که آیا اون چه منتظرش هستیم واقعا در بیرون از ما قرار داره یا بخشی از این جستجو باید درون خودمون باشه؟ حالا این سوالو همینجا نگه دار، جلوتر داریم بهش میپردازیم. گر نثار قدم یار گرامی نکنم، گوهر جان به چه کار دگرم باز آید. صحبت از فداکاریه، اما نه اون فداکاری کورکورانا، بلکه درباره اولویت‌های واقعی زندگی. هر انسانی سرمایه‌ای محدود داره دیگه، مثل عمرش، مثل توجهش، مثل وقتش، مثل انرژیش. سوال اساسی اینه این سرمایه ها صرف چه چیزی میشن؟ خیلی از آدما سالها انرژی خود رو خرج چیزایی میکنن که حتی دوستشون ندارن، اهدافی که خودشون انتخاب نکردن، مقایسه های بی پایان، نگرانی هایی که هیچ نتیجه‌ای نداره. گوهر جان نماد ارزشمندترین دارایی انسانه و این بیت از من و تو میخواد که یک سوال از خودمون بپرسیم که مهمترین بخش زندگیمون در اختیار چه چیزیه؟ حالا پاسخ چیه؟ خیلی چیزا برای من و تو توی همین نقطه مکس کردنه. اگه تمام آرزوهایی که دنبالش دویدی از مقابل چشمت عبور میکنه، ببین کدوم یکی هنوز ارزش اونو داره که بخشی از وقت تو نثارش کنی. کوس نو دولتی از بام سعادت بزنم، گر ببینم که به نو سفرم باز آید. ماه نو سفر تصویر زیبایی، چیزی که رفته و برگشته اما دیگه همون نیست. سفر اون رو تغییر داده. اینجاست که آروم آروم راز اصلی غزل دیگه برای ما داره نمایان میشه. بازگشت واقعی تکرار گذشته نیست، بازگشت واقعی بازگشت دگرگون شدنه. خیلی از ما آرزو میکنیم گذشته دقیقاً همونطور که بوده برگرده. یک رابطه‌ای که تموم شده فکر میکنه اگه برگرده همون آدم قبلیه، اما زندگی تقریباً میشه گفت هیچ وقت چنین کاری نمیکنه. اگر چیزی برگرده با تجربه های تازه است. میبینی که یک کسی از دست دادی و به در و دیوار زدی که دوباره اون عشق برگرده، اون نفر دوباره برگرده و حالا دست تقدیر و سرنوشت اونو برمیگردونه، ولی میبینی دیگه یا تو اون آدم سابق نیستی یا اون ذهنیت و تصویری که از برگشتش داری میبینی صورت نگرفته. خیلی فرق داره با اون چیزی که پس ذهنت بوده و شاید دیگه حتی نخوای. چرا؟ چون یک سری زخم‌ها تازه است، یک سری فهم‌ها تازه است، یک سری چهره‌ها تازه است و شاید زیبایی زندگی دقیقاً در همین باشه. بازگشت کامل گذشته در حقیقت توقف رشده. مانعش قلقل چنگ است و شکر خواب صبوح، ورنگر بشنود آه سحرم باز آید. گاهی چیزی که منتظرش هستیم صدای ما رو نمیشنوه، نه به این دلیل که نخواد بشنوه، چون که توی هیاهوی دیگه‌ای گرفتار شده. این بیت درباره یکی از تلخ‌ترین واقعیت‌های روابط انسانیه. همه دوری‌ها از دشمنی به وجود نمیاد. گاهی فاصله‌ها محصول غفلتن، محصول سرگرم شدنن، محصول فراموشی تدریجی هن، محصول مسیرهای متفاوتن و این حقیقتیه که خیلی از آدم‌ها دیر متوجه میشن. همه چیزهایی که از دست میدیم عمدن ما رو ترک نکردن، بلکه چیزهایی فقط در مسیر دیگری اتفاق افتاده. فهمیدن این تفاوت خیلی از تلخی‌ها رو کم میکنه و سرانجام غزل به آخرین ایستگاه خودش میرسه. آرزومند رخ شاه چو ماهم حافظ، همتی تا به سلامت ز درم باز آید. سخن از دیدار به ظاهر، اما در عمق سخن
از سلامت برگشتن نه اون فرد، اون موفقیت، اون موقعیت، برگشتن اون فهم و درک و پذیرش که به صورت خوشایندی براش رقم بخوره. بازگشت چیزی ارزشمنده دیگه و بدون اون توی مسیر نابود میشیم، توی مسیر زندگی سختی میبینیم. بازگشت اون سلامت عقل و اون فهم و اون راز پنهون غزل اینجا آشکار میشه. چرا؟ چون غزل درباره انتظار نبود، درباره ظرفیت حفظ امیده. تفاوت این دوتا خیلی بزرگه. انتظار میتونه انسان رو فرسوده کنه، اما امید میتونه انسان رو زنده نگه داره. انتظار به آینده وابسته است، امید به کیفیت حضور ما تو مسیر. و بزرگترین پیام این غزل شاید همین باشه. اونچه زندگی رو روشن میکنه تضمین بازگشت نیست، توانایی روشن نگه داشتن چراغ دل در غیاب اون چیزیه که دوستش داریم. اگر این غزل رو به عنوان فالی برای زندگی خودت بخوای بخونی، شاید چنین نجوایی توی گوشت شنیده بشه. چیزی توی زندگی تو وجود داره که هنوز پروندهش بسته نشده. نه لزوما یک انسان، یک رابطه، شاید بخشی از خودته، شاید رویای قدیمیه، شاید شجاعتی که زیر لایه‌های خستگی پنهون شده. این غزل تو رو به تعقیب کورکورانه گذشته دعوت نمی‌کنه، ازت میخواد ببینی چه چیزی هنوز در اعماق جونت زنده است. چون که هرچه واقعا زنده باشه دیر یا زود راهی برای سخن گفتن رو پیدا میکنه. شاید مهمتر از بازگشت اون چیز آمادگی تو برای دیدن اونه. وقتی این غزل به پایان میرسه یک حقیقت آروم توی ذهن باقی میمونه. بعضی از گم شده ها بر نمیگردن، بعضی هرگز باز نمیگردن توی زندگیمون، اما انسان توی مسیر انتظار میتونه خودش رو دوباره پیدا کنه و شاید بزرگترین بازگشت زندگی همین باشه. اگر توی این سفر کوتاه بخشی از تجربه شخصی خودتو میون این واژه‌ها پیدا کردی، همراهی تو با این کانال ارزشمندترین سرمایه ادامه این مسیر برای منه. این کانال هیچ حامی تجاری و مالی و هیچ اسپانسری رو نداره. تنها چیزی که این چراغ رو روشن نگه می‌داره حضور کسایی که با دیدن، شنیدن و نوشتن کامنت ها و سپردن این ویدیو به دیگران به زنده موندن این گفتگو کمک میکنن. قبل از اینکه بخوام ازت خداحافظی کنم، شاید بد نباشه یه سوال رو از خودت بپرسی. اگر روزی اون پرنده قدسی برگرده، اون چیزی که واقعا دلت میخواد برگرده رو ببینی، میخوای یک انسان باشه یا یک نسخه فراموش شده از خودت؟ شاید پاسخ کامل این سوال توی این غزل نبوده باشه، ولی مطمئنم توی ذهنت میتونی مرورش کنی. تا پیام بعدی، حافظ. دلت گرم و روحت همیشه بیدار، پوینده باشی و پایدار.